باور میشه من مهریه ندارم؟ به خدا قسم، به خدا اصلا زشته، خیلی زشته برام، خیلی مهریه چیز زشتی. یعنی اختلاف بین خانواده نبود سر این؟ هیچ وقت نه، اجازه ندادیم که سلیقه‌شون خیلی دخیل. البته که خانواده‌مون واقعا هم این تیپی نبودن، همیشه حتی دوستیمون هم 50-50 بوده. اصلا اون فرمی که حتما آقا تو سوشال میام دختری که یا پسری که دویم بگیره کنسله. نه دنیای واقعی مدل نیست، حداقل من این فکر رو میکنم و آدمایی که این مدل مثل من فکر کنن شاید کم باشه. بله قبول دارم. بابا من که من 15 سال با هم دوست بودیم. آره بابا، برای مردم عزیزی که فکر میکنم ما تو مافیا با هم آشنا شدیم. چطوری 15 سال دوست بودیم؟ آره سخت نبود؟ نه دوستی 15 ساله زودتر به نتیجه میرسه که میشه ادامه باید گرفت. ولی یه پسر هست تو اینستاگرام میگه هر کی دوست پسر داره از قدیم داره. آره جز رابطه‌های طولانی و آره. بعد هیچ وقت به هم نزده این کامبک؟ چرا بینش بود. به نظر من این جزو چیزایی که یه رابطه رو موندگار میکنه، یعنی فاصله برای دوستای عزیزی که مشورت رابطه‌ای میخوان. 15 سال خیلی، ازدواج 15 سال دوام نمیاره. آره ولی هی فاصله باعث میشه که تو یه نگاه واقعی تری نسبت به خودت و پارتنرت داشته باشی. 15 سال چند بار؟ 3 بار شاید. 3 بار کامبک دادی. آره. بار تو هم کشید ازدواج. احسن. که شما با خانم سوگل خلی خواهرین یا نه واقعا؟ نه. سوگل دوست خیلی عزیز منه. ولی با مزه است که ما هیچ نسبتی با هم دیگه نداریم. هیچ نسبتی و پدر مادر سوگل که فوت کردن، هم پدر من که فوت شد، ما خب مراسم ختم یه جاییه که اصولا همه فامیل میاد و اینا، هم من هم سوگل خیلی حواسمون این بود که بالاخره ما یه فامیل مشترک پیدا بکنیم تو این همه آدم و هیچ کس نبود. خیلی عجیبه. ولی فامیلیتون خاصه، دو تا خلیق که جفتی بازیگر. مثلا محمدی نیست فامیلی. با من بود. فامیلشون محمدیه؟ پس من پیشوندم نداری؟ هیچی. چون واقعا خواهر و هم سن و سال همکار، اینش خیلی عجیبه دیگه. جشن حافظ که سوگل خلیق جایزه گرفت، بهاره رهنمای عزیز رو صحنه بود و کاملا با من اشتباه گرفته بودتش. یعنی گفتش که من هم خودشو میشناسم هم مادر عزیزشو و سوگل مجبور شد بره اونجا بگه که من سوگل خلیقم. مامانش خودش سوگل خلیق، شیدای خلیق دوست خیلی نزدیک و عزیز منه، خانم مسلمی عزیز دل منه و من سوگل خلیقم و ما فقط دوستیم. و عجیبیش اینه که من و بهاره رهنما با هم دیگه کار کردیم، با هم دیگه تئاتر کار کردیم، یعنی ماها با هم دیگه سر تمرین بودیم دیگه. این خیلی عجیبه، اشتباه میگیرن.